سلام خدمت اعضای محترم مجلس و سنای ایتالیا. از جانب مقاومت مردم ایران برای آزادی و دموکراسی به شما درود میفرستم. از کوشش‌های مؤثر شما در حمایت از کارزار نوادام در برابر رژیم رکورددار اعدام در جهان قدردانی میکنم. 5 روز پیش زندانیان سیاسی مقاوم در زندان قزلحصار کرج در بیانیه‌ای وجدان‌های بیدار در جهان رو برای نجات جان 3 زندانی هوادار مجاهدین به یاری طلبیدند. این 3 نفر همزمان با سالگرد قیام 1401 توسط قضایه رژیم به اعدام محکوم شدند. 35 هفته است که زندانیان سیاسی در بیش از 20 زندان در ایران برای مخالفت با اعدام در 3 شنبه‌های هر هفته به اعتصاب قضا دست میزنند. بیانیه‌های شجاعانه اونها از بندهای شکنجه و اعدام صدای ایستادگی یک خلق مقاوم و رزمنده است که می‌خواهد رژیم اعدام و قتل عام را به زیر بکشد. رژیمی که حاکمیت پوسیده خودش رو با اعدام‌های روزانه حفظ می‌کنه. خامنه‌ای سردمدار این رژیم پایه‌های قدرتش رو بر دریای خون 30,000 زندانی سیاسی قتل عام شده در سال 67 بنا کرد. به گواهی گزارش‌های ملل متحد و نهادهای مدافع حقوق بشر، خامنه‌ای در دوره حاکمیت خودش، یعنی از 35 سال پیش، چندین هزار نفر رو اعدام کرده یا در خیابان‌ها و شکنجهگاه‌ها اونها رو به قتل رسونده. در مدت کوتاه روکار اومدن پزشکیان، رئیس جمهور جدید اون، حداقل 180 نفر اعدام شدند. باید تاکید کنم که در حاکمیت دیکتاتوری دینی اعدام صرفاً یک مجازات نیست. اعدام استراتژی یک رژیم نامشروع برای بقای خودشه. خامنه‌ای با اعدام‌های هر چند ساعت یک بار درجه اختناق در جامعه رو تنظیم میکنه. در 4 دهه گذشته این اعدام‌ها همه مردم رو در بر گرفته. از مخالفان سیاسی، بلوچ‌ها، ترکمن‌ها، هموطنان عرب و هموطنان کرد، همچنین فشارهای ضد انسانی به گروه‌های کرد ایرانی در کردستان عراق برای جابجایی اونها و بله، این اعدام‌ها همه رو در بر گرفته. از پیروان سایر مذاهب و اعتقادات، هموطنان اهل سنت، بهائی‌ها، تا دانشجویان و دانش آموزان، شاعران، روشنفکران، وکلا و حتی مدافعان محیط زیست. از نوجوانان تا سالخوردگان و از دختران 13-14 ساله تا زنان باردار. در واقع قضایه خامنه‌ای ماشین اعدامه. روزی که این ماشین متوقف بشه، تمامیت رژیم سرنگون میشه. این روز در پیشه. جنبش و مقاومتی که در زیر این همه سرکوب و اعدام پایدار و رزمنده مونده، قطعاً از توانایی سرنگونی آخوندها برخورداره. برای ایران آزاد شده از دیکتاتوری دینی، مقاومت ما بر لغو حکم اعدام پافشاری میکنه. مهار جامعه توسط آخوندها از طریق اعدام و شکنجه شکست خورده. انسداد خواستهای مردم ما و اشتیاق عمیق اونها به آزادی و توسعه دموکراتیک کشورشون قابل ادامه دادن نیست. معضلات و نابسامانی‌های اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی ایران پاسخی ندارد جز آزادی، دموکراسی، برابری و عدالت. طبق برنامه شورای ملی مقاومت ایران، به جای قضایه جلادان، جامعه ما به یک قضایه مدرن و مستقل نیازمنده، مبتنی بر اصل براءت، تضمین حق دفاع، حق دادخواهی، برخورداری از محاکمه علنی و استقلال و بی‌طرفی کامل
قضات. دوستان عزیز، کارزار نب اعدام در داخل و خارج ایران که توسط مقاومت ایران پیش میره، بخشی از جنبش مردم ایران برای سرنگونی رژیم آخوندیه. دهه هاست که سران رژیم در قبال جنایت‌های خودشون از هر گونه مجازاتی مسئول هستند. مسئولیتی که از جانب دولت‌های غرب به آخوندها اعطا شده. نب اعدام کارزاری برای پایان دادن به همین مسئولیت هاست. این کارزاری برای بیداری وجدان مردم جهانه. این کارزاری برای برانگیختن و گسترش دادن اعتراضها در ایرانه. کارزار نب اعدام همه پرونده های کشتار و نسل کشی توسط این رژیم رو باز می گشاید. کشتار دهه 60 و قتل عام سال 67، کشتار قیام کنندگان قزوین در سال 1373 و کشتار 1500 جوان و نوجوان در قیام سال 98 و 750 نفر دیگه در قیام سال 1401. گزارش اخیر گزارشگر ویژه ملل متحد در مورد حقوق بشر ایران نور تازه‌ای بر واقعیت‌های کتمان شده نسل کشی در دهه 60 انداخته. گزارشگر تاکید میکنه که در مورد اعدام‌های شتاب زده و خودسرانه مخالفان سیاسی در سالهای 1360 و 61 و همچنین قتل عام سال 67 هیچ تحقیقی نشده و مسئولان آن مورد حسابرسی قرار نگرفتند. بر طبق این گزارش، کشتار جمعی، شکنجه و اعدام‌های ضد انسانی در دهه 60 در مورد اعضای مجاهدین مصداق نسل کشی و جنایت علیه بشریت است. و گزارشگر اضافه میکنه جنایت علیه بشریت تا امروز ادامه دارد. از جانب مقاومت مردم ایران، ملل متحد، نهادهای بین المللی مدافع حقوق بشر و دولت‌های مختلف رو به مقابله با حلق‌آویز زندانیان و کشتار قیام کنندگان فرا می‌خوانم. بنابراین از دولت‌ها می‌خواهیم که روابط دیپلماتیک و تجاری خودشون رو با رژیم آخوندی به توقف اعدام و شکنجه مشروط کنند. 2. از دولت‌ها می‌خواهیم که بر اساس صلاحیت قضایی جهانی، خامنه‌ای و سایر سردمداران رژیم و دیگر مسئولان جنایت علیه بشریت و نسل کشی رو مورد حسابرسی قرار داده و برای اونها احکام بازداشت بین المللی صادر کنند. 3. از ملل متحد و کشورهای عضو می‌خواهیم رژیم رو به پذیرش یک هیئت تحقیق بین المللی برای بازدید از زندانهای ایران، به خصوص هزاران زندانی زیر حکم اعدام، وادار کنند. از تلاش‌ها و حمایت‌های شما دوستان گرامی در پارلمان و سنای ایتالیا بسیار بسیار سپاسگزارم. با تشکر از شما.